انگار لازم یه توش بهم گوی توسط ده نردشونه نردشونه ده چو زیدی آقا میکنه من رای بکنم به زایده عشان ببینید نازن داری نواسه باشه تا عادت میانی لحاظ من هبسته هاد ناقی ناقی بطن ببینید تا من شو رسون ناقی بطن ببینید تا من شو رسون سلام نازنین خانم خوبی؟ سلامت قال ناراضي ناراض متمسه پیداش کنیم بیا ای گوشین اثر خانم سیتو فرستا من زور آقا چامر منی در توانش نسیسید ها همی خواهشی کنم همی ایگ اتسیز فعلا کار سالار ناشته بود هی تا قد بیا تا چند رو وقتی جای به تره نشونت دا وقتی جا به تره نشونت دا همی با زنج چرامت بذار شمای چرامت و هر چیزشی لازم داشتی چه دونشت همی آسون همی به چشش باد همی صورت ها گوشین آقا چامه خرید؟ ها آقا چامه در تپانش ای گوشین سیستی چه وقتی سالار به تله پیدا چه هنزاش نوت نشون دا با چامت اینکه در تماس بود چوش بگوی با سرباز بیا سالار رو ویره بوده خب با ادغال این گوشین خاموش کن خب چه آقا چامه مثل زنجی ابخاز زنجی وقتی تی سالار زنجی خرید گوشین اشکنی ها با گوشین خاموش کن وقتی بهش نیاز داشتی زنجش بزن الان داخل خوی وقتش نیست ها حالا گوش نبردن الان یه سیدن فهمستم ایتایش چه مرامو هوش مسئولین تحقیق چه حق با سالار رو بزی جاید مثلا سالار ترس هزانه بسیر بوری ها مثلا چون بالای 7 ساله زینبم چه قبلا تگونا خانوم بیرون به او شما بردش الان سالای تر بسیر تایت بوری درسته نازمی در چی تیکنه اما قانون و سالار همه چیز سر وشته ریاره با قانون خیلی آشنایی داره مثلا سالار وقتی نه بس لفظ اندازه بگیرم سالار همش دنبال مواد حقیقتش فاطمه خانم 15 سال با سالار بیرون خب بس خود آی اندازه کوچه فقط نظافتی چه مسئولیت پوشتون بعدم اومد اسپیدری چه نظافتی چه نصیبت کرد اما میسهش داشت به موادی چه شیاری چه موادی اصلا رم داری نه واقعا خیلی خطرناکه آزین در چی کنه اما سالار
توی چون با توی چه تحقیق چهدم مشاور جفتم و چند نفر فهمه سوم چه سالار هم رفیق فاطمه خانم تیدو مو واقعا بتسل با سالار بودی میخنی بودنو خب ایسا چه مشاور جفتم مثلا اون چه با قانون آشنایی داشتنو سالار چون سالای ته بسازانه بتسل بسونی با شرایطی هم چه چرامت داره سالاری ته بتسل بره به چرامت جازه نار بتسل بره چون زای خوبی ناره و سالای ته هزانهشونو به راحتی بسونی یعنی بتسل مو در کوهستان داخل قاب زندگی بیته تاریخی پیش سالار خیلی خطرناک اما قانون خب یه چیزا رو درش میکنه بنا سالای ته با خیال راحت هزانه ته به بسونی ناراحت نبو ای چند رو هم و 7 سالار گوش کو ای چیزل تا بقیهش اصلا من دیروز شما تا حالا واقعا شما بتونم خیلی ناراحت و بتونم ناراحت نمیشم درسته و ناراحت نبو توی هم سالار خیلی مثلا با قوانین آشنایی داره با ترامت هم خوب هم این چرده با ترامت هماهنگی چردیم وقتی سالار به تیروه و ترامتی گم چه پلیس بیا و سالار بر به زندون البته زندون و این چیزا خود دردش نیخیری چون دست بزن داره موادی چشه اصلا نرار با بایمش روان پزشک شاید ای توی بتری هزانه بچه و راتیش بسونی الان مصیبتون ناراحتم چه واقعا این قضا خردی گستشون چی کرد حالا اشکالی خبر ناره حالا ناراحت نبو دامنت سیکنی هزانه تنچیته و راحتی بسونه باید کاری کنی چی متری حالا نازنی خانم و خاطر شامد ای چند روز ای چند هفته طاقت بیا و هر چند سالاری گو گوش بجی سیزیم خاطر سه گوش بیرون چون اصلا خانم هم گو چه چند نفر هیده 3 نفر سرای آقا چرامت تجرفتن به تهدیدش و چکو چشی چردن چه اگر و تو یا سالار کاریشو داشته بود همین سالار حالا 3 نفر و آدمای سالار شامت تعقیب چردن و گفتن چه کاری به سالار نراشته بود اما به سالار خطرناک تریم ایتیم بلای جدی و سرت بیاریم یعنی این 2 نفر سرای آقا چرامت تجرفت نبید ها همه موضوع سرای آقا چرامت داشتی پیچی کنی حالا تو سال ما و همه نقشه تو با هندسه خبر داد تو با اون کار داشتی سرای آقا چرامت داشت ببین خواهد خوابی تو با اون کار داشتی سرای آقا چرامت داشت حالا بیرون ایما و همه نقشه تو بست هندسه خبر داری دوباره اومدی صبح خراب کردی ساعت 4-5 یه گوشه برای من صبح هر وقت از خواب بلند شد صبح تو گفتی ارزا الان سرای آقا چرامت داشتی راستی دنبال آقا چرامت چی بهت گفت؟ یه چی گفت تو چی باید چی بهت خبر داد؟ مدام خیلی گوشه الان ایما و همه نقشه خبر داری چی خیلی کنی خیلی مکنی تو الان گفتی بعدین امضا کن به کار آقا چرامت نه الان تو نمیسی چه دنبال آقا چرامت وقت مزارشی تو خوابی آبی خوابی بچه نشون ببری تا این مزار خوابی چی بهت گفت؟ الان میگفت خیلی گوشه ایما و همه نقشه تو و هم دسته تو خبر داری سه از آقای بدن برا بچه نشون ببری چی داری همه رسید آقا بسید نیست آقا چرامت 5 دقیقه بشین سوما خوب جدی من بچه نمیخوام اگه ما آب یاد بشده علی خامه اگه ما آب یاد بشده پا شدم خدا شاهده هر دو تا دو بودم یه اندازه میزن اگه ما آب یاد بشده صابونه خراب شد آمده خبر خوش آوردی براشم
یه خبر بدی سینازه خبر خوش. اصلا ما قرار بود رفت آشامن نباشه بیمون. میخوای الان خودم در علی باید آشامن در کردی؟ اون موقع دیروز بهت گفتم من کار به جامعه ندارم، کارش نداشتم. یه سه نفر آدم ها فرستاده بودم سر وقتش گفتن تعقیبش کنیم کجا میره کجا میاد چیکار میکنه چی میخوره. خب و تو هیچ ربطی نهوتی که ربط پیدا میکنه. ربطه بود با آسگاه. رفت باسگاه بهت رفت داره؟ آره به من رفت. اصلا آشامن رفت باسگاه. اینش بهت رفتی داره. تو قرار میشه به بچه نشون ببری امضا. اما امضا چون در رفتی نازنین تو اومدی گفتی ها؟ خب یه دوباریگان چه ما گفتم آسیب زدن یا نه؟ کسی بهش آسیب زده؟ نه. کسی زده؟ هیچ ربطی موضوع نه نه خیلی هم ربط داره. وقتی من فرستادم گفتم میزنش. فقط گفتم برای تعقیبش کنیم ببین چی کار میکنه همین. خب الان تو کار روزمرهش فهمیستی استودیات رسی روزمرهش بفهمم بهتره تا خیلیت بازی در بیارم نفهمم بچه هم برداریم بذارین و همه آهنگی کنین و برای معمول برم سر من خراب باشی ها دارم برادر نازنین جریه مکن تنه بابا تی روان پزشکی دونی؟ حالا معلوم میشه من برم من روان پزشکی ببینید تو روانیه یا من روانیم تو خب آدم دوری نازنین جریه نکن نازنین جریه نکن باید همه سن درستی کن آره با هم درست کنیم تو برای میزنی دو همه سی درست کنی اینه دونستی؟ چی برم میخواد بندازنیم؟ هر چسی جرمم چیه؟ جرم معتادی دست بزن دوری زوری کن بچه دزی کنی معتادم تا پرس میفهم تعریف کنم وقتی بچه دوزی هم مثلا نیومده بچه ها خود من پس گرفتن کلیه چیا؟ تو گوی کلیهش خاندرا رو کلیهش سر به سرش من کلیه بچه خود من شماره 1 نازنین آقا کرامت من فقط 3 نفر فرستادم اینقدر واسه من عشق تبسان نیست مثلا کرامت میخوام بره پناه بچه خب باشه برو کاری بهش نکردن اینا اصلا موضوع تو رفت با کرامت نه رب پیدا میکنه اینا فقط خواستم برم یه هشداری بهش بدم یه تذکری بهش بدم الان کاری خودش نکردن دیروز امضا چرا گفتی بتونه نشون تو بعد بتونه نگاه نشون بریم من به خاطر همون کار به کرامت نداشتم بزن به سر خانم چی بود اسم اون زرمونی بزن به آقا کرامت اصلا کاری بهش داشتن ربطی داشت آرن زورش یا چی میزنی دخالت کنی اصلا کاری بهش نکردن اینا حالا ای واسه من عشق نازه اینا راحت نرو چه خوابی بود کاری بهش نداشتن اصلا فقط گفتم برای یه تذکر بهش بده هم مزاحم نشه همین من تا اگر میخواستم تا الان بلا سرش بیارم ده نازنین و قانونی همسر آقا کرامتی نیدونستی؟ این امونت این جای من کار بهش داشتم خب بچه شب رو خاطر تو بره خدایا همون روز که میخواستم با روزی کردم واقعا رو کشتیم هیچی به چی گرفتم میشه هیچی به چه به پار گرفتم میشه الان برای پار بسی بدیشونو بره الان موضوع تو در رفت آقا شما نداشته اون تو رفتی نداره؟ نه کرامت دیروز رفته و پاسگاه شکایت کرده رفتی نداره؟ شما به خاطر حق داره نه فاطمه واسه چی حق داره؟ حق داره چی؟ همسش این داره؟ نه فاطمه شما به خاطر چیزی بیا همسش چه بردار ببره خب بچه چه خواه؟ شکایت کرده واسه بچه ها تو میگوی واسه همسشه؟ این هم از قبل بگیرم دست برمی کرده اومده اینجا احتمال 90% اینا با آقا کرامت هماهنگی کرده اومده نمیدونست اومده فرمی چی کردی من خرم یا بچه ها رو برداره ببره درده من خفشم بلنش برو برای آقا کرامت برو سن نمیخوای جا من لازم نیست اینجا وایسی همش تقصیر خط سالا نازنین همش مقصر خطی چیه طوری رفتاری کنی دست بزن دوری به تیل آزرده کنی اذیتی کنی دیروز من گفت امضا شد بچه‌ها رو بهت نشون میدم الان امروز اصلا دیروز دارایش کاری نکرد الان من میگم بچه‌ها کجا غذا خوردن نخوردن کجا سالا دونستی ما اون سفتیل باطل خیلی سفتر باطل سفت منیجر الان زینب خانم الان فاطمه خانم
واقعا امضا شده خب دیگه واقعا اصلا این موضوع رفت به آقا شامت داره؟ نه حالا این باید کاری آقا شامت نمیشه بوده اصلا. نازنین من نمیدی دنبال بچه ها من نمیدی دنبال بچه من بچه ها رو نمیخوام خب بچه ببین تابون ببین بچه ها رو بدم بری ها پیش آقا شامت هم نمیرم. خب پیش آقا شامت نمیری؟ نه خب باش میخوام بری کجا؟ خیلی من ازای دوری ازای زندگی کنم یه قابلی توی قابلی بکو قابلی تونو من داخل زندگی کنم. وقت این شو زندگی که بخوای بری تو کوه و دوباره بچه ها مزیت میدی ها یعنی واقعا اون به تی تاریخ پیش تو واقعا خیلی آدم زندگی الان تو دیروز رو گفتی به سن 100% نشون میدم پس نشون بده من شاید خیلی خیلی تازه از این پلیس یاره زنگ پلیس بیاد زنگ هر چی دوست داری بیاد من از قانون من نمیگی یا تو رو میگیره بچه ها ما دوزیدی بردی کوه بچه خوش بینه بچه ها خودش میده ها اون موقع بچه ها من از دیدن بچه ها معلوم کرد بچه ها خودش بوده میگه اون موقع بچه ها تو نبودن نه الان یادم اومد بچه ها رو برداشتی بردی کوه تله ها رو بردی پروختی در کوبه که با چرامت کرد اونو بدل بیره من فایتور اصلی دارم بدل نمیدم خب فایتر ششای خرایدون بچه آرام بدبختی دزیری فایتر جزئی نمیشه فایتر من از تلاکوشی گرفت چیزی قدر رو که از خدا نمیترسی ایگو اون چی نمیگو واقعا بدل بیه این فایتر من رو قبرم آوردم یا فاکسی رو من فایتر چند روپی فایتر دوباره بیارم نشون بودم فایتر نشون چیز داده معلوم بی تاریخش گذشته بی تاریخ چی؟ 1400 مال قبل بود من گفتی الان گرفتم من اونا رو قبلا گرفته بودم خب معلوم بی اونو بدله معلوم بی معمول که من معلوم میشه ببینم دارم میگه پاسگاه یا من تلا ما برداشتی بردی که من جواب چرامت کردی اون موقع اصلا زن شوهر نبود این خوش دازی حساب بچه ها ما بردی کو اذیت کردی و آزوقه درست حسابی بهشون ندادی رسیدگی بهشون نکردی بو گرفته بود اصلا لباساش عوض نکردی همین الان تو دیگه گول نشون الان داشتون رسیدگی کردم داشتون خوبه یعنی بچه اصلا موهاش چسب ریخته بود برم مجبور شدیم سه دو تاش هم کوتاه کنم بچه ها سه کوتاه کردم اونم آرایشگاه این پول آرایشگاه نه پیچر خود باردش کو آرایشگاه آرایشگاه دیگه اونم پیچر بخشی نداره اصلا بیا بچه به میشونم بره خسته رو از دیروز دادم نخوابیدم همش اینجا نشسته بودم اذیت شدم بیا بچه به میشونم بره من تازه که از خواب بلند شدم الان هم خود بلندم کردی بازور از خواب بیا نه تازه شکون بیا آدمی من قرار نشد امروز بچه ها رو دارم بزنم من شب زنگ زدم بچه ها رو جای دیگه بودن آوردن میذاشتن جای دیگه دو تا بچه ها هنوز هم خواب گوشه جواب ندادن منم تازه از خواب بلند کردیم باشه خونه رو نظافت بذاری کاری انجام بده تا من برم بچه ها رو بیارم بعد الانم اصلا حال ندارم برم دنبال بچه ها باشه حال ندارم تازه از خواب بلند یعنی حاضری نازنین زرد بشش اما خود یه خورده حوصله نکنی چی برای بچه رو بیاری یه مادره گناه داری من میام تو از خواب بلند میکنم ببینم حوصله داری یا نه هرچه به خوبی بریسته با انرژی داشته زلزله اومده در از شکوندین اصلا راستی اداره خونه هم الان دیگه نزدیکی برده بگیم میخواد چیکار کنم من اصلا در روز بیشتر این رو واسه در روز بیشتر اصلا تو یه ساعتی وایسادی بگو من ربطی نداره سه ماه برای من امضا کردی خونه رو اجاره کردی میخواد چیکار کنی حداقل جای اجاره میتونی حداقل یه صابونه یه غذای این دار تمیز کنی نه اینو میخوام میباید که تمیز توصیت بیشتره خب مشکلی نداره پاش پولی رو هزینه شده بمیده تا خودم برای غذا آماده بشم برو غذا آماده بشی تو میخواد غذا آماده تا اول بشه 3 تا شیشه نیره هیچ شیشه تنزیله هوا گرمه نمیخواد اصلا میخوام بقیه‌ش هم خوب کنم باشه یه صابونه یه چای درست کنم صابونه چای درست کنم یا تو اصلا نگفتی چی؟ هزینه چه بده 3 ماه خونه رو اجاره کردی هزینه چه بده
به سما بود در بود که این نماش برد اداره کرده برد اولی دیگه نرا نزدیکه تمام دیگه نزدیک پول داره بدی میخوای بره جای کار کنی میخوای بره جای کار کنی کوچه بدی چیزی نظر کار کنی پیسی تو خود یه مشکل توی برد اداره کرد یا نکرد من امضا نکردم بخاطر این نه آسان چی بخوام تو من ربطی نداره تو خونه رو اصلا اداره کردی خاصی دوست داشتی اصلا خالی باشه من ربطی نداره خونه همون درش بسته برام درش بسته ربط آمد نکردم مثلا داخل کسی هم که نیومده دا خود تعیینی خاصی خب این دو تا خونه رو بهش اداره دادن هر یک خونه با هم یه چیزی داره با هم یه دونه چیزی خونه ولی مسیرم از اون برمیره میام خب حق نور ایل بشینی وی برو بود من دو تا خونه اتاق ولی بهش اداره دادم همون مدل یعنی از آشپزخونه و همون خودم استفاده نکنم نه تو ازاره ده حق نوی بشه استفاده اتاق ولی اداره بهش دادم این حق نداره میگم داشت دقیقا کاری انجام بده خود گفتی تی و همه امکاناتی ای خونه استفاده کنی بیان امکانات که میتونه استفاده کنی تو میگی من حق ندارم استفاده کنم من تو اتاق ولی اداره بهش دادم کلی ساختمون اداره ندادم بهش الان هم پاشه یه سایت درست کنه خونه کسیبه خونه هم اضافه کم میکنم پایا بوبه بگو قیافه دیشه بچه باید برریخته میدونم شعبه زده از ما هم خوب کردی اتاق ولی هم دست بچش اتاق ولی هم ساسه دست من بچه ها ده نمیخواره ناده من بچه ها ده نمیخواره بقدر میتونی بری نیست کار اگر بچه ها میخواد باشه کار انجام بده تا منم برم دنبال بچه ها نازه ناراحت نبود خسته بودم واقعا خسته هم به خاطر چرامت با هر چی گو گوش بری تیت بلای نترسد آقا چرامت بوده هم به خاطر خود همه خاطر بتیل آخه من انسانم من یه خانمیم واقعا باید زندگی خوبی چیزی بیام با سالار زندگی میتونه بود ازش چیزی باید بتیل درست حالا با هر چی گو گوش بجری و تا به وقتش بگومیش زندون چون زندون هم دردش نیخره روان پزشک بشه روان پزشک هنوز اینجا یه چرا نتونستی درست کنی؟ 5 دقیقه یه دقیقه نو بجری داخل اتاق هم من بعد موسیقی غذا درست کنم هم و با صحبت کردم چی گفتم مجبوری این چند روز به خاطر خود ایال آقا چامت اگه رفتم باید بدی سنس بچه‌مون خاطر میدونم باید سال آسون بچه‌م چی بتیل باید سالار بچه‌ها ها داری با شاتش آقا چامت بزن سی آقا سی افتضاح بی‌تربیت هم مجبوری سی به خاطر خود و ایال تو چرامت یه کار انجام ری رو میخواستم یه چی راسم بخیر آقا آدم بدجنسی هیله جره مجبور ای چند روز حرفش گوش کنی تا وقتش برسه بریش تیران پزش هرچی میشه که بعد دستتون اما داخل تو میخوابی داخل من گوشه من بچه ها نمیخواد بیا قضا درست تست استفاده کنین دونستی؟ خیلی هم خوب است زیاد خودم الان رسیدیم یه اکتار هم چیزی نمونده تا قبلش برم خرید یه احساس بیارم من رو بسیار بر میرم بسیار دارم فرش چی بیچارشی ها؟ فرش داخل
آشپزخونه بی تشریف باشه. دیدم دکه رو گذاشتم بیرون. همین دنبال پرش می‌کردی چی دیدین؟ چی فکر می‌کنی بعدی خودتون؟ دیروز حالا چیز نخوردی دیگه؟ این چیزی خلاف اصلا. در آفاتی چیزم می‌آوردمه. حسد آشغالت کنید. بذار از بای گذاشتم بیرون بعد خونم میاد. به چی میخوام؟ یعنی توقع داری من شکم گزنه و خمار کنم دنبال بچه ها؟ مثلا بدون میخواشید از نظافت نوکسی تو. دارو بده من. بده من دارو. چی بدیم؟ بده من. بابا چی بدیم؟ دارو بده من. دارو بده من. بده یه لحظه دارو بده من. کار نداره. بلش کار با نداره. هر وقت اخلاق لباس شد بچه‌ها می‌بینی. نمیخواد دارو خودم ببینم نظافت کنم. بلش در دیروز سال 13 نخورد زدم کرد. ببین اصلا خودم دارو می‌کنم. بلش هر وقت اخلاق داده واسه برو. چیکار دوباره دارو برداشتی؟ بچه ببیام. دوزه خیار گذاشته می‌داری؟ می‌خوری بیشتر درست یا نه؟ من این غذا تمام می‌دارم. هر وقت گوشت شد حتما گوشت نمی‌رم شکم گوشته سنگ هم می‌خوری. چقدر آب ریخت اضافه کنی. یه روز من پا می‌شدم تو رو نمی‌دیدم زیاد خوداری تو چرا رفت دارم؟ من می‌خوام تا این موقع بخوابم. اصلا می‌خوام تا شب دوباره بخوابم. من هر موقع دیر میخوایم هر موقع دیر میخوایم این دسته این دسته نگو. قطش کنان تامنا خیب گوتی خطش کنی داره تا نه تا یسی چی کنی ورقه بچه در می‌ری. نه تا فاطمه خانم تا فاطمه دوری. این هم اخلاقش از تو بسه. من یه رو پا می‌شدم تو رو نمی‌دیدم میگم هیچ غلطی نمی‌تونی. هیچ نمه نه گفت دقیقا همین شده اونا رو سپر رو فرستادم فقط به کرامت کاری بهش نداشتم بگید میتونم خدا شد میتونم کاری کنم که یه شب بلند شه اصلا نه خودش نه بچه هاش نه آثار از اون کار بمونه درمان چه دونو و مثل خود سیم گفتیش بازار سیاه و این چیزا نه کاری بهش کنم میگه نتون اصلا رو پا بلند شه میگه بازار سیاه و اوری چه گاهی حافظش از دست می منظور دیبی نه ماشی با حافظه چه کنم هست خیلی کوکو دیروز سه نفر فرستادم این همه داد خالی بلند شد دیروز فقط سه نفر رفتن این همه صداش بلند شد سه نفر من از زدم فکر کن سه نفر آرام مثل تای آرام یه نفر حداقل 15 نفر دیگه نمیخواد چیکار کنه یعنی چی؟ آدم‌ها خوب همیشه وقتی کار زیادی دارن میدونستی که هیچ این هم سوخت از بعد
اخلاقت خوبی نه. فاطمه خانم نازنین از دیروز تا چیز نخورده. چیزی برات میدادی دستش. ببین چی میخوره بعد از مغازه میرم بیاره. نه واسه اون نیومدی دیگه. حداقل ببین چی میخوره چی میخوره. حالا تیابی و فرش نازنین افته. حالش خرابه میفته رو دست و حال بیمارستان رفتن و بریدن هم ندارم من. میخوای بیشتر درست کنم؟ نه. واقعا واکرمان رفته بود پاسگاه برای چی؟ نه اون مثل زنده مردم دخالت میکن. یعنی درست که تمام برام تاو کنید. بلد نیست. من تو مثل گربه این چرا همه جلوی من ترسه میزنی تو؟ تو دنبال من بینی خیلی رو اعصابی میبینی؟ ها زبون کن که یک کسی نازنین حالت خوبه؟ الهی طبیعت دید سالار چگو از صبح از وقت چمه هیچی نخد راسته دو؟ من چیته امریزی حالت خونیستو تا برای تای دوین دار نه واقعا دست در نکن فاطمه. باید بیمارستان یا از چیزی لازم داری بگو تا بیانسید. نه یک چیز نمیخوام. من فقط بسیم ببینم زیری برم. فقط بسیم ببینم. مثلا مثل گرسنه نیست. حالا بتیل ایتی الان خود بخاطر بتیلت تو تنها امید بتیلی الان بخاطر بتیلت باید یه سیب خیلی خوب. غذا چیزی تعاونی. تا موقعی که بتیل من ببینم اصلا غذا هیچی میخوام. خودستوی انرژی داری که بتیلت ببین. داسته شا اصول مریض و بیره بوش. نمیدونم چی بخورم چیزی بخورم. خیلی ناراحت. حالا هم بخاطر بتیلت کن. هم یه سیب خیلی لقمه نونی. یه چیزی. واقعا دست در نکن که فکر است. اما هیچی میخوام واقعا. حالا از اون رنتش سالار بشی پرسان چه بتیل کنده. عمرم سرش ویدیویی هاتی میشم میگوسی. باشه. تا هر چیزی لازم داشتی با جا کن. سال الان انزو خانت بپرسم
به تیله نکن دویش خیلی نازنین خیلی گناه داره. اون موقع که من اومدم داد بیقار کردم گفتم بچه‌ام کجا؟ کسی به فکر من نبود حالا من به فکر کسی باشم؟ تخب اوسه هم به فکرشونه بشی. منم تو اون بارون و بعد تو اون سرما دنبال بچه‌ام تابیدم کسی به من نگفت من گناه دارم. حالا به این که رسید این گناه دارم. خب یه مادره. من گفتم برم من پدر نیستم. درست اما تو بیشتر وقتا رفیق مواد و این چیزا بی. حالا اون جای خودشه داره اینم جای خودشه. من گفتم برو ازش بپرس ببین بنده خدا چی میخوره. 2 روز تا حالا چیزی نخورده. مقصر خودی. مثلا من اگه گوشنش باشه میای برجه برجه هم میخوره. من ندارم. بچه‌ها هم خیلی کنم بیام بعد میرم بچه‌ها رو میارم. گفت چیزی نمیخوره؟ دیگه تا بچه من نبینم چیزی نخورم. الان باید برای چی بسونیستیش. یه چی مجبورش که یه چی بخره گناه داره. مجبورش کن چیزی بخوره. ها تو خب مقصر خودی ای بلا بستر شدی. من دارم من مجبورش گوشنک باشه که میان میخوره اگر گوشنک نباشه هم چی؟ این چطور گوشنکی مردم نبیم که جا غذا خون؟ ها ربطی ندارم گفتم ضبط نکنه نیفته رو دست ما خانمش نداره میخواد غذا بخوره نخوره ناظر گوشنک یکم سبت داد بره نه اصلا هیچی نمی‌خوام. گوجه نداره کاهو نداره خیارتون نداره بیا اینجوری که بچه ها میخواد یه دار لغمه بخور بیا باش نازن خانم نبخن بیا نه اصلا واقعا نمیخوام چیزی نشه چی میخوام بابا شی انا نو دامو که بخنه مستوی و بیه آبا الان میخوای سی ضعف خود نه اصلا نمیخوام باش من غذای اصلا نمیخوام بیا اشتها نار من نشه نکرد تازه از خوب پا شده یا زحمت میشه یه غذا هم بیام بهت بدم بعدم به نکارم چی نمیخوری نخور بسیر میخوام بسیر بیا برو غذا نمیخوام بسیر بیا برو غذا نمیخوام هم غذا خوردن حق نداره